زنده باد شکارچیان غیور جهان، زنده باد، زنده باد. مرحبا به غیرتتون. جهان به داشتن مردانی مثل شما افتخار میکنه. شما شیرکشان، پلنگ کشان و ببر کشان، دلیرانی که جان بر کف گرفته اید، نه به خاطر کسب درآمد، بلکه به خاطر انتقام اقوام و دوستان. شکار آخرین بازمانده ببر مازندران توسط شما غیور مردان چیزی جز غرور و افتخار برای جهان نخواهد داشت. حالا بعد از ریشه کن کردن نسل ببر، نوبت به پلنگ و حیوانای دیگه خواهد رسید. امشب شکار این ببر مرهمی خواهد بود بر زخم چندین ساله من. مردان جهان، من مسیب با صدای بلند میگم تا روزی که یک حیوان وحشی در اطراف ما زنده باشه، از پا نمیشیدم تا نفسشون رو بگیرم. زنده باد، زنده باد جهان، زنده باد جهان، زنده باد. آمون. اگه میدونستم شکار انقدر خوبه، هیچ وقت ماهیگیری نمیکردم. من که خرج دو هفته زن و بچه‌مو در آوردم امشب. زنده باد مصیب خان. دستبوسم آقا. مصیب خان مرده، به جون بچه‌م که لنگه نداره. بگیر. دست مریضات خان زاده. مصیب خان اگه نبود، برید خونه‌تون. مردم جهان گشت. برید جشن بگیرید. آقا، در این جشن زن و بچه‌تون هم شرکت کنن. بیا بریم زن. باز خوابیدی پسر؟ اما ببر داشتم رو دیگه باره میگن. بگی بخواب. مادرم همیشه کنار چایی به جای قند برام خورما میذاشت. بعد من نمیخوردم، کلی قور میزد و ناراحت میشد. وقتی میفهمید من ناراحت شدم، یه جوری میخواست حواسم رو پرت کنه، از خواص خورما برام میگفت. روحش شاد. اصلا تو چرا دوتا گاو و گوسفند نمیذاری تو این آغول بزرگشن؟ میخوام چیکار حیوان اضافه گل رخ؟ همین چهار تا مرغ و خروس برام بسه. این انارا هم که خرج یک سال منو در میاره. بسمه. چی بگم والا؟ راستی شنیدی دیشب یه ببر بزرگو شکار کردن؟ آره، یه چیزایی شنیدم.
این آخریشون بوده دیگه، تو این حوالی ببر دیگه ای ندیدن. این همون ببر است که عمو 6 ماه پیش زده بود اینو، ولی نتونسته بود شکارش کنه. الان انقدر ذوق زده شده به جای نفری 2 قرون همیشگیش نفری 5 قرون به همه شکارچیا داده. حیوان بیچاره. انشاءالله رحمت کنه همه رفتگان، از جمله برادر مرحوم مسیب خان که به گردن همه شما حق داشت، و همسر محترمه که امروز به بهانه 40 روز درگذشتشون ما اینجا جمع شد. اهالی جهان، همه ما میدونیم که بعد از فوت مرحوم علی اکبر خان چه پدری ها که مسیب خان در حق دختر برادرش نکرد، و مطمئنیم که من بعد هم برای ایشون هم پدر خواهد بود هم مادر انشاءالله. برای شادی روح همه گذشتگان، من قرأ فات همه از صلوات. زحمت کشیدید، زحمت کشیدید، شهادت من باشید. امیدوارم قمه آخری باشه، تسلیت میگم عزیزم. این خورما رو بذارم. پاینده باشید. دست دردم. ممنون. شما ها برین، من میخوام اونجا بمونم. مهربانو، عمود گفته وایسیم، امشب با هم بریم خونه ما. گویا کارت داره. پاشو سنم. خجالت هم نمی کشن. آتیش عشق پسرموی تو هم خیلی تنده ها. گل رخ. دستت درد نکنه زنم. ممنون زنم جان. نوشا جان، تو که چیزی نخوردی دختر؟ این چه روزم همین جوری غذا خوردی تو خونتون؟ خدا بیا مرزه جاریمو. روح علی اکبر خانم شاد باشه آقا. یادگار علی اکبر. حکم بچه خودم داره. شما لطف داری عمو جان. نمیخوام ناراحتیشو ببینم. بس دیگه 40 روز ماتم و عذاب و قصه. بس دخترم. سلام. پاش این غذا رو جمع کن. پاشو مالا. شما هم بریم بالا. من با مهربانو کار دارم. چشم آقا. رادیو هم الان خاموش میکنم. یادم سالها پیش یه خرس شکار کردیم. یه روز طول کشید تا همونجا پوستشو کندیم و سلاخیش کردیم. خرس ماده بود. پدرت گفت شاید بچه داشته باشه. گفتم اگه داشت که تالا سر و کلهشون پیدا میشد. برگشتیم ده. دو سه روز بعد دوباره رفتیم جنگل. اتفاقا از همون جایی رد شدیم که خرس شکار شده بود. جنازه یه تیکه پاره شده و پوست نیم خورده بچه خرس رو دیدیم. همون جایی افتاده بود که مادرش شکار شده بود. اگه این طول خرس جای امنی داشت، هیچ وقت شکار نمی شد. چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد، واقعیت زندگی تو جهان نقل همین حکایت من و پدر خدا بیامرزته. ولی اونجا جنگل بودم و اینجا جهنه.
قانون جهنم قانون جنگل دخترم. مادرم به هم یاد داد با قانون انسانیت زندگی کنم. من به قانونهای دیگه کاری ندارم. پدرت به چی یاد داد؟ خیلی ندیدمش که چیزی ازش یاد بگیرم. تا زنده بود به لطف شما توی جنگل بود، بعدش هم که مرد رفت زیر خاک. گفتم بیا اینجا امشب، چون خوبیت نداره که تو اون خونه تنها باشی. فردا صبح برو خونتون وسایلتو جمع کن بیار اینجا. گفتم خاتون یه اتاق اونجا براتون ردیف کنه. خیلی ممنونم اوجول، من تو خونه خودمون راحت ترم. اونجا فقط تو راحتی. اما مگه شما راحتی و رفاه منو نمیخوای؟ جواب حرف مردمو که میخواد بده. یه دختر تنها. اون خونه یادگار پدر و مادرمه، نمیتونم ازش دل بکنم. اینجا تو حیات یه کلبه بهت میدم، تمام وسایل پدر و مادرتو بزن به در و دیوارش. معذبم به خدا عمو. تازه مگه یادتون رفته که پسر عمو هامون به من نامحرمه؟ آره اونم راه داره. گفتم خاتون لباس رنگی برا تازهر کرده که اول لباس سیاه رو از تن در بیاری، بعدم لب تر کنی، واسط یک عروسی بگیرم که تا به حال جهنم به خودش ندیده باشه. من تا سالگرد مادرم این لباس رو از تنم در نمیارم. چغندر کسی رو خاک نکردم، اما مادرم بود. حق داری. باشه، تو فقط بیا اینجا، هر وقت که دوست داشتی در مورد جشن عروسی صحبت میکنی. عمو، دیگه نمیخوام راجع به ازدواج چیزی بشنوم. هامون تو رو دوست داره، چرا نمیخوای بفهمی؟ پسرمو هامون فقط برای من یه پسرموه، همین. با اجازه. بیا تو. سلام مهربانو. چرا انقدر تو تاریکی نشستی؟ خب تعریف کن ببینم چی شد. من سه بار رفتم و اومدم، تو هنوز نیومده بودی. چی گفتن؟ تو چی گفتی؟ حسام درست بود نه؟ گروخ دیگه نمیخوام فردا شب بیای اینجا پیشم، اذیت میشی. اون بچه هم گناه داره، اذیت میشه. ای بابا، من که اصلا یه چیز دیگه گفتم، تو یه چیز دیگه جواب منو دادی. مصیب خان میخواست لباس مشکی رو از تنم در بیاره، لباس سفید عروس بکنه تنم، اونم برای هامون. انقدر زود؟ فکر کنم از دستم ناراحت شد. خب نظر هامون چی بود؟ اون چی گفت؟ با هامون راجع به این موضوع حرف نزدم. نمیدونم. عموم که میگفت هامون عاشقته، دوستت داره، پسر خوبیه. آخرش چی شد؟ گفتم تا سالگرد تموم نشه لباس مشکی رو از تنم در نمیارم. خوب گفتی به نظر من. اصلا از قدیم هم گفتن از این ستون به اون ستون فرجه. گل رخ بخواب. Thank you.
خانم خوشخواب. من میرم باغ. صبونه رو آماده کردم. صبونه تو که خوردی با آرامش کامل وسایلتو جمع کن. گروخ نمیخوام دیگه از امشب اینجا بمونی. تو این 40 روزم خیلی زحمتت دادم. دیشب که گفتی من فکر کردم داری شوخی میکنی. نه. جدی گفتم. از دستم ناراحتی؟ نه گل رخ، این چه حرفیه که میزنی؟ نمیخوام بهونه دست مصیب بدم. ببینه تو چند روز دیگه هم اینجا موندی یا سنم رو میفرسته پیشم یا خاتونو، یا اینکه به من گیر میدن تو پاشو بیا اونجا. اصلا حوصله شون رو ندارم. منو ببخش گل رخ. خداحافظ. سلام مش هستم. سلام دخترم. صبح بخیر. صبح شما بخیر. مش هستم. سلام. سلام. صبح بخیر. خامو ناقص کردی. خر تو نیستی، خر منم که همدم هم توی اهم. الهی بمیرم، نکنه مادر تو بود که پری شب شکارش کردن. سر بدنت گفته شده. میدونم کلافه ای، حتما هم تشنه ده. الان میبرمت یه جای امن بسه بازت کنم.
تصادف جالبی بود. برادرزاده مصیب خان، پول باب و من که احتمالا میدونستم مصیب خان چه کاری با هم داره. ببرم تو رو شناخته که 6 ماه دنبال خودش کشونده. آره همینطوره. اومدن بچه. سلام مصیب خان. سلام پسرم. سلام. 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 حال شما چطوره؟ پاکارو که قبلا دیدیش؟ دیدم. یکی از شکارچیای خوش‌دست من. ماشاءالله مردی شده برای خودش. باریکلا. مخلصیم شما. با هم می‌رسید. سهراب خان لطفاً توضیح بدید. زنده باشید. حضور شما اسباد این ببری که شما شکارش کردید من دارم پوستش از مصیب خان برمی‌دارم. این سه ماه پیش زایمان داشته. پوسته کشیده شده. کاملاً معلومه که توله داشته. یعنی اگه الان برید اونجا رو بگردید دو سه تا طوله سه ماه حداقل پیدا میکنید. من به مصیب خان گفتم که دو تا شکارچی قابل معرفی کنه که مزاحم شما شدیم. من همینجا قول بدم خدمت مصیب خان به شما که اگر شما بتونید این طوله ها رو زنده به دست ما برسونید دستخوشی خوبی پیش من مصیب خان دارین، خیالتون راحت باشه. میدونید کجا زدینش؟ من مسیرشو بلدم. پیداش میکنیم. کار سختی نیست. پس سر نخارونین، وقت نداریم. برید دنبال طوله هاشو. به سلامت. اصلان اون اسبو بیار. اصلان اسبو بچسبون. بجون اصلان، بجون. مواظب خودتون باشید. حافظ خان. پوستو بیار، پوستو بیار اینجا بند کنیم. جانم، خوب میشی. زخمتو بستم. انشالله زخمت زود خوب میشه. فقط دعا کن داداش گلرخ چیزی به عموم نگه. جانم بیا. آره آقا مصیب خیلی رو این قضیه حساسه. عقل داره والا. نگرانش به جاس. نمیدونم چی کارش کنم. به نظر تو این پیدا میشه از زندن؟ بعید میدونم. من که میگم زندن پیداشون میکنه. خدا دهنت بشم. خیلی دوست داری خودت با آقام نشون بدی. همه جهن دوستان خودشون رو به آقاد نشون بدن. به به چه صدایی داره مصیب خان. 600 تومن وجه رایج مملکت خدمت خان جهن مصیب خان بفرما. ای قربون دستت. برکت. برکت ایشالله. مصیب خان از الان بهت بگم طوله شو تحویلم بدی زنده دونه 200 تومن. آه آه جیرینگ بهت میدم. سه تا 200 تومن چقدر میشه؟ 600 تومن. 600 تومن مصیب جان. یه دونه‌شو زنده تحویل ما بده، ما کلامونو میندازیم بالا. مثل که ببر مازندران و بازارش داغه واسه اینکه کمیابه. نیست، تموم. یه ماه کل جنگل زیر دست منه. به جز این ببر، ببر دیگه تو این حوالی دیده نشده. برو تا پیت بفرستم. مصیب خان، نمک سودش کن ببرمش. دست درد نکنه. دست درد نکنه، عالیه. خیلی خوب، من باید برم باغ. الان هست که گلرخ بیاد پیام. همینجا بشین تا عصری برگردم. خب؟ آفرین. دختر تو چرا نیومدی باغ؟ تو که زودتر از من رو افتادی. چیزی جا گذاشته بودم، ببخش. باشه بیا بریم، نگرانت شدم. حدسم درست بود. حالا برای اولین بار باید بگردم دنبال نخود سیاه. البته یکی از نخودها سیاه است. آمون خان، پاکن. گلرخ جانم یه سوال، تو اگه یه حیوان وحشی ببینی بهش کمک میکنی یا نه؟ یعنی چی؟ یعنی اگه ببینی یه ببر یا مثلا یه شیری تو تله گیر افتاده چی کار میکنی؟ معلومه، میگم چند تا مردای آبادی بیان حسابشو برسن.
خب چرا حیوان زبون بسته رو؟ مگه بهت حمله کرده یا بهت آزاری رسونده؟ یعنی میگی وایسم تو حمله کنن بعدن بگم حسابشون رو برسن؟ خب نه نمیدونم. اصلا راستشو بگو برای چی پرسیدی؟ بریم اون یکی درخت انار داره. این تموم شد. بریم. میگم برای امروز بسته، من خیلی خسته شدم، بهتره زودتر بریم خونه. آره منم خسته شدم، بردن این سبده از کار روزم بدتره. بیچاره مشغولم، چه زن تنبلی داره. خیلی هم زرنگم ولی امروز اصلا حوصله‌اش رو ندارم. مشخص اون لاشه دوتا باب بود، ولی حیوانای دیگه هیچی ازش باقی نذاشته بودن، اصلا هیچی ازش نمونده بود. دیر رفتیم پیشون. سهراب گفت شاید سه تا باشن. نه آقا جون، لاشه ها خاکمال شده بودن ولی معلوم بود مال دوتا طول است. خیلی خوب، خسته نباشید، میتونید برید. زنده باشی خان، خداحافظ. آقا جون به نظرت اون سومی زنده است؟ بعید میدونم. حیف شد، پول خوبی تهی کرده بودم بسید. سلام مهربان خانم. سلام مشخالا. پس کجایی زن؟ نمیگی دلنگرانت میشم؟ من که مثل همیشه از باغ برگشتم. خب تو با این حالت باید بری باغ. ببخشید مشخالا، تو این 40-50 روز خیلی اذیتتون کردیم. نه بابا خواهش کنم مهربان خانم، این حرفا چیه؟ پس همسایگی به درد چی میخوره؟ محبت داری. مهربانو نمیخوای من امشب پیشت بمونم؟ نه نه نه، تو برو خونه استراحت کن. ببخشید مهربان خانم، خداحافظ. به سلامت. خداحافظ گل رخ. خداحافظ. سلام داداش. سلام، کجا داری میری؟ نری شکار یه وقت. نه خیالت جمع. اسم تو چی بذارم؟ اسم دریا، مایا. مایا اسم تو بذارم، مایا. البته نمیدونم بتونم نگهت دارم یا نه. باید نگهت دارم، تو باید بزرگ بشی، تو باید زندگی کنی. آقا جون من چطوره؟ ای خوب میشم بسودی، وقتی تو رو سر و سامون بدم خوب میشم. اگر کسی غیر از مهربانو رو میخواستی، من الان صاحب سه تا نوام بودم. ولی خب اون دختر سرکشیه، اول و آخرش سهم خودته. خوبه که بعد از نگفتنش هنوز سر قولت هستی آقا جون. مرد و قولش پسر، بعد از سالگرد زنموت نمیذارم به ماه برسه، عقدتونو میخونم. دیگه از اون خوابا نبینی یا آروم باش. مهربانو جانم، خوشگلم. مهربانو جان، دختر بیا پایین، من دیگه بالا نیام. مایا صدا در نیاد، خوب هیچی نگو. اومدم. دختر بیا پایین، من دیگه بالا نیام. مهربانو
گل رو مرمان. گل خوب از کارت دارم. این چیه؟ ای فای مرمانش. گل رو مرمانش. گل رو یواش. این چیه اینجا نگه داشتی؟ آروم باش، من برای توضیح میدم. داشتم میرفتم باغ، تو جاده باغ دیدمش، لای تله گیر کرده بود، دستش مونده بود توی تله، نمیتونست حرکت بکنه، بدنش آسیب دیده. گفتم یه چند روزی بیارمش اینجا ازش مراقبت کنم تا حالش بهتر شه. گل رو خیلی کوچولو، هیچ آزاری نمیرسونه. دلم برای سوخت، یه ذره که بهتر شد میفرستمش بره تو جنگل. چرا نمیدیش به پاکانی کسی؟ بکشدش. مگه آزاری به من رسونده که بدمش به اونا؟ برای دو قرون پول بیشتر یا میکشنش یا اذیتش میکنن. تو خونه نگهش میدارم، حالش که بهتر شد میفرستمش توی جنگل. مادر من همیشه از نفرت مردم جهان نسبت به ایوونا برام میگفت. تو هم شطور دیدی ندیدی خب؟ زیادم سنگی بلند نکن، برو تو استراحت کن. سلام هست شد. سلام. راستی آقا پاکان، به عمو مصیب چیزی نگفتین که راجع به اون موضوع؟ ای بابا حرفایی میزنی مهربانو خانم؟ ای گفته بودم که الان باب کشته شده بود و پوستش هم پیش مصیب خان بود. قصدم ندارین بگین که. خیالتون راحت باشه، شما ما ای کاری داشتید فقط کافیه به خودم بگید، در خدمتم. ممنونم، فقط شما میدونین و گلرخ. آبجی گلرخ هم؟ بله اون دیروز فهمید. شما داخل باش، من بقیهشو میارم. خسته نباشی آقا، ماشاءالله امسال بار خوبی داده، طعمش هم خوبه. برم تو کمک کنم. نمیخواد خودتو خسته کنی، نارم زیاد نخور. چشم. راستی آقا جون، امروز رفتم مسئول باغ دخترم رو بار زدم. خب بارش زیاد نبود ولی ای بدم نبود. خدا بهش برکت بده. آقا جون به مادر سپردم وقتی از خونه خاله برگشت یه سری به خونه مهربانو بزنه ببینه چیزی کم و کسری نداشته باشه. البته اگه شما اجازه ندین که خب نمیرن مادر و هر. بهش بگم اینو بچه های خودش عواشو داشته باشه ولی دورا دور. هرچی به این پسره میگه آخو کنشو به شکار بیا بریم دریا ماهیمونو بگیریم، گوش نمیده ماهی نفته تو در بسر. تحمل که خامو خان هامو خان چی کار کردی با خوده؟ جایی دندون گرازه، برای شو بریم تو رو چه به زدن گراز پاشو. سلام آبسه. سلام علیکم، خدا بد نده. بیارش بیارش. خوشحالم که کوفتگی بدنت خوب شده. روز اول که آوردمت خونه فکر نمی کردم دل کندن ازت اینقدر سخت باشه برام. سختی آسون دیگه نمیتونم تو خونه نگهت دارم مایا. بهتره بری توی جنگل برای خودت زندگی کنی. خونه تو وسیع و بزرگه، دریا، جنگل، اما خونه من کوچیکه توی آبادی. ممکنه ببیننت یه صدا تو بشنوند. اون وقت موسیقی
پاشو مایا پاشو. برای شادی روحان مرحومه جمیعاً فاتحه از صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خیلی لطف کردی. ممنون. خان تسکر. ان شاء الله غم نبرد. ممنون. خدا شما. آماده هستید؟ غم آفرتون باشه. خاصیت میگم غم آفرتون باشه. خان تسلیت میگم. تسلیت. امشب من و عمود بعد از شام میایم خونه. دیگه عمود میخواد این سیاه رو از تنت در بیاره. چه عجله‌ای دارم عمو سیم. مهربانو یک ساله. عمود هم که میشناسی. وقتی میگه امشب یعنی امشب. پس میای. بلند شو سنم. به خدا معلوم نیست اینا به فکر لباس اعضای تو هن یا به فکر عذاب بودن پسرشون. بیا دخترم. خدا بیامرزه پدر مادرتو. ممنونم. بفرمایید زنم. مبارکه. مبارکت باشه دخترم. ایشالله همیشه به شادی بپوشی. غم نبینی. پارسال گفتم بیا این لباس ها رو تنت کن. گفتی نه. میخوام یه سال ازامو نگه دارم. گفتم خیلی خوب باشه. گفتم بیا با ما زندگی کن. گفتی معذبی. گفتم باشه. حق داره مهربانو. راه داره که معذب نباشی. تو فقط لب تر کن. گفتی فعلا نه. بعد یک سال صبر کردن اومدم عقدی رو که برای شما و هامون تو آسمون ها با این برادر خدا بیامرزم بستیم زمینیش کنم. حالا لب تر کن. عمو جان من پارسال به شما گفتم جوابمو، ولی فکر کنم متوجه منظور من نشدین. نه متوجه منظورت نشدم. منظور چیه؟ آقا هامون برای من فقط یه پسر عموه، نه بیشتر نه کمتر. ما نمیتونیم با هم دیگه خوشبخت باشیم. چند سال مادر خدا بیامرزت به من جواب سربالا داد، یه سالم تو معطل کرده که این جوابو به ما بدی؟ آخه چطوری بگم؟ پسرم او دوست داره. بلندشو بریم زن. دیگه پامو تو خونت نمیذارم. اینو بدون، نمیذارم زن کسی جز هامون بشی. انقدر تو این خونه بشین تا کیساتم مثل دندونا سفید بشه. شاید گیر و بوری داری. گیر و بورت هم بر میداره. دختر عمود میگه من و هامون مناسب هم نیست.
نمیتونیم هم دیگر رو خوشبخت کنیم. ولی من میگم چرت میگه، چرند میگه. من میگم تو که این همه مدت صبر کردی، چند ما دیگه هم روش. بالاخره مهربانو مال توه. آقا جون اگه سر قولت نمونی، منم سر قولم نمیمونم. سلام مهربانو خانم. سلام آقا پاکال، خوبید؟ ممنون. دستتون بهتره؟ بد نیست، بهتره. بفهمید امروز دیر کردین. ببخشید تو رو خدا، دیشب هم مصاحبین خونه ما بودن، تا دیر وقت بیدار بودی. آقا مصاحب باز اومده بود برای خواستگاری. نمیخوایم بدونیم چی شد؟ چرا؟ چرا؟ گفتم نه، کلن گفتم نه. مایا، مایا بیا، مایا بیا، ببری. چرا دست پاکانو اونجوری گاز گرفتی مایا؟ میدونم ولی کار اشتباهی کردی. به به، خوشمزه است دختر. این غذا رو پاکان برات آورده. برای چی دستش اونجوری چنگ زدی؟ مایه تو باید ازش تشکر کنی برات غذا میاره. غذا تو خوردی بیا اونور. گاهی فکر میکنم چقدر خوب شد اون روز که بردم به جنگل، دلم نیومد ولت کنم که بری. اگه اون روز رفته بودی الان هر دومون تنها بودیم. خب
خوبه که تنها نیستیم، مگه نه؟ تشنت بود؟ خسته نشدی؟ خواهی بری تو؟ فلک داداشم زخماشو دیدم، جیگرم کباب شد. نمیدونم مایه چرا یهو پرید به این بیچاره. آدم خوب از بعد تشخیص میده، دوست و دشمن شناسه. اینم شانس داداش بیچاره من بود. ولی آدم عجیبی آقا پاکا. یه روز میره شکار میکشه، یه روز به مایا غذا میده، اونم به دل و جون. به مایا غذا دادن که بهانه است، تو اینو نفهمیدی؟ تله ها رو درست کار بسارید. دوست ندارم امروز دستخاری برگردیم. حواستون رو شیشتان جمع کنید. هر کی هم بخواد تنبلی کنه بهتره که بره بشینه لب دریا و ماهی سید کنه. تو چه با شکار؟ تو بری ماهی سید کنی. من امروز دو تا شکار میکنم. چول نباش، کار تو درست انجام بده. دارم درست انجام میدم دیگه. ات میگم آروم پسر ای بابا. آخه پاکان زخمت خیلی کاریه، پیشه طبیب رفتی؟ نه عجب سگی بود. هسته دیگه هسته چی شده پاکم؟ هیچی هیچی واقعی نشده. بگی ببینم بگی ببینم چیه؟ مطمئنی سگ پریده بهت؟ معلومه که سگ پریده، یه گله بودم وحشی بودم. سلام. سلام. بفهمید. دستتون درد نکنه. خواهش میکنم. ببخشی کمه. تازگی تعداد گرازه کم شده. مصعب خان میگه نسل گرازه رو هم میخواد مثل ببر رو زمین برداره. مادر خدا بیامرزم همین رو میگفت. میگه مصعب خان میخواد تو دل مردم جمع تخم نفرت از حیوانا رو بکاره تا از این رو پول درو کنه. نه این حرفو. مصعب خان خانه. بزرگ این آبادیه. تمام اسلحه و اسوای شکارچیمون مصعب خانه. خب معلومه که پول بیشتری باید طلب کنه. من کار به عموم ندارم، فقط نگران مایام. بعد فوت آقام تو این چند سال این پولا زیر زبون مصعب خوب مزه کرده.
مصیب خانم بچه‌ها با این انارخورشا رو بم درست میکنن؟ بله بله. ما هم در نظر داری امسال دیگه. حتما شما تشریف بیارید قدمت روچه شما. دست درد نکنه. میگم مصیب خودمونی ما من رو کن. تو این اوضای قراش میشه من میگم بس تو بد نشده که. پول پارو میکنی هزار ماشاءالله. جان مصیب ندیدم یه کسی توی روستای کوچیک ابرای شکار این همه واسه خودش درآمد درست کرده باشه. کار من چیه؟ هفته به هفته یه گونیش خطی اسکناس ور میدارم میام اینجا تقدیم شما میکنم و یه پوست گربه یه جای شغال به من میندازی ما هم میندازیم به یه بنده خدا خدا بده برکت این شده کار ما. یه حیوان رو مرده یا زنده میدیم دست تو؟ خودم رو گوشه این آبادی اون وقت دوزار میذاری کف دست ما دو قرتون انتان باقیه. مصاحبه یادت اون دفعه یه باب برام شکار کردی گفتی آخریشه یادته؟ یعنی من باورم نمیشد راستاسه میشه که دیگه تخمشو ملخ خورد کاش اون پوستشو اینقدر مفت نمیدادم. باور کن اگر الان اون پوستو داشتم 10 برابر قیمت قبلی مشتری داشتم. حیف دست دادیم ولی ولش کن ولش کن بذار اون پولو بهت بدم دست درد نکنه مصیب جان. ببخشید این دفعه اسکناس نتونستم پیدا کنم خدمت شما 700 تومن. دو ساعت برات روزه خوندم که 1000 تومنش کنی. بگو خدا بده برکت قال کارو بکن دستمون رو هوا نگه دار وزن زیاده. خب باشه برکت. تو که بابت شکار این حیوانا پول به شکارچی نمیدی که مردمو تشنه خون این حیوانا نگه داشتی از خداشون تو بزنی ریخت این حیوانا رو نبینن میدی ما هم فهمیدیم میبریم دیگه. اه قول چرا میزنی؟ کینه ای که مردم جهان از این حیوان داره مثل درختیه که مصیب هر روز باید اونو آبیاری کنه. پولی که دارم ازت میگیرم بابت همین کاره نه شکار. خب قربون شکل ما نوش جونت ما که گفتیم از اولش بخیل نیستیم که پول همونو داریم میدیم دیگه چشمون دنبال پول نی که حلالت باشه. سلام خان. سلام پسرم چه خبره؟ خبر خاصی نیست امروز رفتیم تلاها رو چک کردیم چیزی توش نبود با بچه ها ردی یه خرس هم زدیم. بس شکار بعدیمون خرسه. شاید خوبه حواست باشه آمار رو به ما برسون مرخصی رو چشم با اجازه. آقا جون من به این پاکان مشکوکم. پسر خوبیه چرا؟ زخمشو دیدین؟ زخم دستشو. آره دیدم چطور مگه؟ میگه جای چنگ سگ ولی نیست مطمئنم. بس جای چیه؟ جای چنگال ببر. ببر؟ ببر مازندران. چیزی شده؟ آره بهش شک کردم. خیال راحت من حواسم هست. برو سلام. دست درد نکنه. خواهش. امروز شکار خوب بود؟ بد نبود. یه چیزایی زدی. زحمت کشیدی. قربان شم. بایزه. خداحافظ. Thank you.
بیا این غذا رو پاکان برات آورده. بیا مایا. ای پسرمو اینجا چی میخوای پسرمو؟ به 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 دخترمو برای چی اومدی اینجا؟ قبلا چهاردیواری خونه مردم احترام داشت. بایا ببریم تو. چشممون روشن. بمون اینجا بیرون نیا. قدیما بچه ها به قول و قرار بزرگتراشون احترام بیشتری میذاشتن دخترمو، مگه نه؟ چه رفتی به بالا رفتن دیوار باغ مردم داره؟ نشد دیگه، نشد دخترمو. با این کارای یواشکی که شما انجام میدی من باید ازت سوال بپرسم نه تو. یه جوری صحبت میکنی انگار؟ انگار چی؟ همه جوره گن زدی تو قانون جهان رفته. عمود مصیب خانو که ناراحت کردی هیچ. من پسر عمودو که یه عمر منتظر گذاشتی. بعد دشمن اصلی مردم جهانو که اینجا نگه داشتی. میدونی اگه آقا مصیب خان بفهمه نسل باب منقرض نشده چی میشه؟ اگه بفهمه دختر برادرش. نه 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 پسرمو. خواهش میکنم. این حیوان خیلی مهربونه. هیچ آزاری به هیچ کسی نمیرسونه. مصیب نسل این حیوانو از ریشه کنده. این ببرم بمیره ببر مازندران میشه افسانه. ببر پاکان مهربانو، حکم هر ستون از نظر آقا مرگه. خواهش میکنم پسرمو، با مایا و پاکان کاری نداشته باش. اولا دیگه پاکانو نمیبینی، دوما از آقا مصیب خان عذرخواهی میکنی، سوما زن من میشی. از بچگی برام بیشتر از یه دخترم بودی، اما هیچ وقت نفهمیدی. حالا مجبورم اینجوری بهت ثابت کنم. تاریخ عروسیمونو بگو. همین الان. باشه پسرم. فقط یه هفته به فرصت بده. یه هفته دیگه میام تاریخو مشخص کن. به آقام بگم. اما اگه خدایی نکرده نظرت با هم یکی نباشه، اول پاکانو میکشم. بعد ببل تو. بعدم خودتو. اون وقت دیگه مهم نیست نسل کی منقرض میشه، نسل کی منقرض نمیشه. همه چی به هم ریخت. نمیدونم چی کار کنم. نمیدونم چی میخواد بشه. نمیدونم قرار سر من چی بیا. نمیدونم سرنوشت تو چی میشه. ولی نمیذارم ازم بگیرنت. سرنوشتمون به هم گره خورده. باید با هم باشیم. حتی اگه شده یه جای خارج از جهان. یه شهر دور که دست هیچ کسی به همون نرسه. جرم من و تو اینه که میخوایم زندگی کنیم.
آقا پاکان، آقا پاکان. بله بله. سلام. سلام، چیزی شده؟ آره، هامون همه چیزو در مورد مایا فهمید. وای وای. کی؟ امروز صبح سرزده اومد توی باغ مایا رو دید. تازه منم تهدید کرد، گفت هم مایا رو میکشه هم منو هم شما رو. حالا میخواین چیکار کنین؟ نمیدونم، اومدم از شما کمک بگیرم. کمکم میکنی؟ آره آره، خیالت راحت باشه، هر کمکی از دستم بر بیاد هستم. میخوام از جهنم برم برای همیشه با مایا. ستایی با هم میریم از جهنم، من، تو، مایا. میدونستم که کمک هم میکنی. ممنون. آقا جون، میخواستم یه چیزی بهت بگم. دخترت داره عروس میشه. شاید زود. یادت به این میگفتی لباس سفید خیلی بهت میاد؟ سلام خان. سلام. خبرهای خوبی براتون دارم. خوش خبر باشی. مهربانو خانمو دیدم، گفت میخواد از جهنم بره، بعدم میخواد با خودش ببره. خان، خودش ازم کمک خواست. خوبه خوبه. فردا قبل از اینکه خورشید بیاد وسط این آسمون، ببر تو مشتتونه. قرارمون فردا صبح زود سر پیچ. چشم بایرس. فقط خان، جسالت یه چیزی میخواستم عرض کنم. بگو بگو. خواستم بگم فردا روز من، روزی که میخوام خودم به مصعب خان ثابت کنم، روزی که این همه سال منتظرش بودم. پس دلت قرص باشه مصعب. با اجازه. به سلامت. آخرین ببر مازندران.
جان مایا منو ببخش، مجبورم تو رو بذارم توی این عرابه که کسی بهت آسیبی نرسونه. مایا ما باید از اینجا بریم، اینجا دیگه خیلی ناامنه برای تو، خیلی ناامنه دختر. ببخشید اگه میذارم تو اون عرابه، میخوام کسی بهت آسیبی نرسونه، میخوام با خیال راحت از اینجا بریم. میدونم میدونم ناراحتی، چیکار کنم مایا؟ تو بگو چیکار کنم. باشه باید حاضر میشیم برای رفتن، برای کوچ، برای هجرت. مصیب نمیخواد قبول کنه که این دریا مال همسال تو هم هست. شاید جایی که میریم دریا نداشته باشه. برای آخرین بار از دریامون لذت ببر دختر. خدا رحمت کنه آقا جون تو. کم کم دارم به حرفای عمو میرسم. نمیدونم چرا اینطوری شد. نمیدونم اگه آقا پاکان نبود توی اوضاع چیکار باید میکردم. اصلا نگران نباش دختر. پاکان هر کاری از دستش بر بیاد برای تو و مایا میکنه. من دیگه باید برم مهربانو جان. ببخشید. بچه رو گذاشتم پیش آقا غلام. ناراحت نباش دیگه، از ناراحتی دلم میگیره. من که خودم تو عروس ما باشی، ولی اگه دیگه نبینمت. مراقب خودت باش، فردا میام بدرقت. سلامو. دخترمو. دخترمو. هامون. اومدم. دخترمو. بله. سلام. سلام. چی میخوای موقع؟
میخواستم بگم که میخواستی بگی چی؟ من گفتم یک هفته، هنوزم یک هفته تموم نشده. میدونم. میخواستم بگم اومدم حرفمو پس بگیرم. من نمیخوام شما رو مجبور کنم به عشق. عشق؟ تا بوده بین من و شما دخترم و پسرموی بوده، همین. خب شما نخواستین. آزارم نده پسرم. باش. چشم. مراقب خودت باش. تو هم خیلی مراقب خودت باش. هم تو هم داداشم. از خودت به من خبر بده. خداحافظ. دوسته تا از سوارکارا هم گفتن بیان که یه موقع بخوام فرار کنن جلوشو بگیرم. شکارچیا؟ شکار چه موقع هستن؟ امروز روز بسیار خوبیه، راحت تری شکار ببه. خب به بقیه گفتیم بیان؟ خیالت تخم صاحب خان، صبح بچه ها قبلا فرستادم اونجا، همه شو منتظرمونن. خطره.
پاکان مراقب خودت باش، مصیب خیلی بیرحمه. آفرین پسر، آفرین. مهربانو خانم منو ببخش، تو جهن حرف آخر رو مصیب خان میزنه. همه منتظرن تا خودشون یه جوری به مصیب خان نشون بدن. منم فقط فرصت استفاده کردم. همین الحق که دامادی مصیب برازنده ی توه، دختر سرکش جهان. یک سال بازی با ببر تموم شد، حالا دیگه با دم شیر بازی نکن، برگرد خونت. عمو من میخوام از جهان برم، مانعم نشو، تو رو روح برادرت مانعم نشو. دختر برادرت داره تو رو به روح پدرش قسم میده، نکنه میخوای اونم بکشی و بندازی گردن قضا و قدر مثل پدرش. من که میدونم مقصر مرگ عمو تو بودی، من که میدونم عمو اجازه شکار بیرویه بهت نمیداد، تو هم واسه همین گذاشتی برم تو کفارش کنه. نگو ده سال هر شب دارم خواب تیکه پاره شدن عموم رو میبینم. پسرم حالا که دخترم میخواد بره، بذار بره، جلوشو نگیر. بره اما بدون باب. مهربانو میره ولی با باب. شاید کارم نامردی بود، گناه نابخشودنی، نسل‌کشی یا وطن فروشی. بالاخره همیشه یه چیزایی هست که آدم برای انجام گناه‌های بزرگ و سنگین وسوسه می‌کنه. ببر برای ایران تموم شد، ببر مازندران افسانه شد، ولی من و امثال من هنوز هستیم، هستیم تا به هدفهای زندگیمون برسیم به هر قیمتی. معلوم نیست چند تا نسل حیوان دیگه این وسط نابود بشن، فرقی به حال ماها نمی کنه. کسی چه میدونه، شاید بعد از ببر نوبت یوسپلنگ باشه، یوسپلنگ آسیایی.